به مناسبت مشرف شدن و نزدیک شدن به ماه ذوالحجه، آخرین ماه از ماه‌های قمری، امروز برای شما عزیزان یک ختم بی‌نظیر رو گذاشتم که این ختم بی‌نظیر برای ماه ذوالحجه هست و انشالله که شما عزیزان بتونید در این ماه از این ختم بهره‌مند بشید. البته که این فقط مخصوص این ماه نیست، شما میتونید در ماه‌های دیگه هم از این ختم استفاده بکنید، ولی بهتر این هست که در این ماه از این بهره‌مند بشید. انشالله با من تا انتها همراهی بکنید تا این ختم عظیم رو انشالله به شما آموزش بدم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب خدمت تک تک شما همراهان گرامی، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و تن نادرستی باشید و همواره تندرست باشید و همواره در سلامت کامل باشید. یک مطلب رو بارها بهتون عرض کردم، برای اینکه در زندگیتون نور خداوند بیشتر بر روی شما اصطلاحاً و در زندگی شما روشناییش بیاد، به پدر مادر و به بزرگترهاتون احترام بکنید. عزیزان دوستان، در کانال در مورد ختوم مختلف خیلی بنده ختم گذاشتم، اما امروز با توجه به اینکه نزدیک ماه ذوالحجه هستیم و اصطلاحاً آخرین ماه قمری، بنده تصمیم بر این گرفتم که در این ماه ذوالحجه برای شما یک ختم بذارم. البته باز هم دارم تکرار میکنم، این ختم فقط برای ذوالحجه نیست، یعنی شما میتونید در ماه‌های دیگه هم از این بهره‌مند بشید. بدون فوت وقت بریم سراغ این ختم. دو مطلب هست که باید این رو بدونید. شما باید 3 روز قبل از ختم عزیزان حداقل، یا اگرم نمیتونید وقت ندارید میتونید چه کار بکنید، به اصطلاح از روز ختم شروع بکنید، منتها بهتر از 3 روز قبل از ختم شما حتما ترک جمالی انجام بدهید. حتما عزیزان دوره این ختم 14 روز و 21 روزه هست. شما میتونید در طول 14 روزه انجام بدید و میتونید در طول روز 21 روزه انجام بدید. خب مطلبی که مهمه و باید بدونید این که در هنگام شروع عزیزان قمر در عقرب نباشد، یعنی شما به هیچ وجه نباید در زمان شروعتون به قمر در عقرب برخورد بکنید. میتونید زمانی که مثلا انجام دارید میدید قمر در عقرب بیاد، اشکالی نداره، ولی اگر میخواید شروع بکنید نباید همراه و مصادف با قمر در عقرب باشه. این یکی از شرط‌های مهمش است. مثل همه چیزهایی که به شما میگم، همیشه در هر ختمی، هر چیزی که از کانال بنده میبینید، قبل از شروع صبح عمل حتما غسل و نیت انجام دهید. حتما و حتما صبح قبل از شروعتون غسل و نیتتون رو باید انجام بدید. مثلا نیتش هم این هست که ختم آرزوها انجام میدهم قربتاً الله. همین این میشود چه میشود نیت عمل شما عزیزان. هنگام عمل عزیزان باید لباس شما سپید باشد، نمیتونید از لباسهای دیگه استفاده بکنید، حتما باید لباستون سپید باشه. هم خانم ها هم آقایان میتوانند این ختم رو انجام بدن. مهم و اصطلاحا مسئله ضروری نیست که حتما بگیم فقط خانم یا فقط آقا، نه، خانم ها آقایون اصطلاحا هم آقا پسرها هم دختر خانم ها میتونن بالای سن 13 سال انجام بدن این ختم رو، مشکلی نداره. ولی توصیه من همیشه به عزیزان این هست که همیشه بالای حداقل اصطلاحاً سن 15-16 سال تا 18 سال باشه بهتر است. بالای 18 سال باشه خیلی خیلی بهتر است. مطلبی که قبل از شروع ختم باید بهتون بگم و بدونید عزیزان، برای این عمل
باید اتاق مجزا داشته باشید. یعنی نمیشه مثلا در یک محیط عمومی یه اتاق هست برید در همون اتاق ختم رو انجام بدید. یه اتاق مجزا رو داشته باشید که در اونجا بتونید برای این عمل اصطلاحاً انجام بدید عمل رو و انرژی شما بتونه در اونجا متمرکز بشه. خب شما برای انجام اصطلاحاً این عمل همیشه گفتم باید قبل از این اعمال پاکسازی رو انجام بدید. پاکسازی، اصطلاحاً عمل چسبک، اینها رو باید انجام داده باشید. قبل از اینها عمل رفع چسبک ماورایی، پاکسازی منزل، پاکسازی اون اتاق، اینها رو باید قبلا انجام داده باشید و اصطلاحاً با خیال راحت برسید به این خط. مطلب دیگه ای که نیاز هست عزیزان، شما در روز اول، هفتم و روز 14 و یا روز 21 شما باید شیر برنج درست کنید. یعنی بدون اینها نمیشه. حتما باید بتونی شیر برنج رو درست بکن روز اول، هفتم، 14 و 21. اگر 14 روز بود در این روزها، اگر نه 21 روزه بود باید اول، هفتم، 14 و 21 این شیر برنج رو درست بکنید. خب حالا میریم سراغ انجام ختم. قبل از اینکه بریم عزیزان، تا اینجایی که با ما همراه بودید، اگر صلاح میدونید که این کانال براتون کانالی هست که اصطلاحاً مطالب مفیدی در اختیارتون میگذاره، لطف بکنید کانال رو حمایت بکنید. اول برای ما 2 یا چند کامنت انگلیسی بگذارید عزیزان و بعد هم زحمت بکشید لایک بکنید. عزیزانی هم که سابسکرایب نکردن یا عضو کانال نشدن لطف بکنن حتما اون سابسکرایب رو بزنن یا عضو رو بزنن و زنگوله کانال رو حتما بزنن و بگذارن روی همه یا all. و عزیزانی هم در خارج هستن میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس به کانال کمک شایانی بکنن، هر چند اندک. سپاسگزارم که این کانال رو که هیچ اسپانسری نداره حمایت میکنید عزیزان، برای اینکه الگوریتم این کانال رو ببره و در اختیار بقیه عزیزانی که نیاز دارن بگذاره. خب بریم حالا سراغ خط. تا اینجا پیش نیازها رو فهمیدید باید چی کار بکنید اینها. حالا سراغ خط میریم عزیزان. بهتر است 3 روز اول خط روزه چی بگیرید؟ روزه اصطلاحاً شرعی بگیرید. یعنی روزه بگیرید که تا دم غروب هیچی نخورید. اگر نکردید اشکال نداره، ولی بهتر هست روزه بگیرید. اگر هم نکردید درس کردم اشکالی نداره. شما بعد از نماز عزیزان، باز هم تکرار میکنم، این ختم فقط مال ماه ذوالحجه نیست، در همه ماه ها میتونید این ختم رو انجام بدید، ولی بهتر است در ذوالحجه انجام بدید. حالا من اصطلاحاً دارم بهتون اینو توضیح میدم، شما در هر ماهی میتونید انجام بدید. بعد از نمازها که نمازتون رو خوندید عزیزان 2 رکعت نماز باید بخونید. عزیزانی که نماز دارن، نماز خوندن بلدن، این 2 رکعت رو میخوان. عزیزانی که نماز خواندن بلد نیستن الان میگم باید چی کار بکنید. 2 رکعت نماز. رکعت اول یا رکعت اول بعد از حمد باید شما 7 مرتبه سوره چی بخونید؟ قدر بخونید. در رکعت این اول. در رکعت دوم بعد از حمد میبایست 21 مرتبه چی بخونید؟ سوره و شمس بخونید. همش هم با یه بسم الله الرحمن الرحیم. این 2 رکعت نمازی است که بعد از نماز اصلیتون میخونید. یعنی هر نماز 5 وعده یک وعدش این هست، وعده دوم دوباره یکی دیگه، 5 وعده نماز 2 رکعتی دارید. اونایی که نماز ندارن در دینشون، در آیینشون، چه میکنن؟ بعد از اینکه حالا میتونید 3 بار در روز، صبح، ظهر و عصر، یا صبح، ظهر و شب، اول شب، این چیزی که میگم رو انجام بدید. سر به سجده میگذارید، مانند سجده‌ای که پیروان حضرت ختم مرتبت میکنید. دست رو میذارید پیشونیتون میذارید زمین، سر به سجده میگذارید و در سجده این رو میگید: لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ایاک نعبد و ایاک نستعین.
این رو در سجده باید 21 مرتبه بگید. این ذکر یونسیه هست و بعدش هم میگید یا که نبود و یا که نستعین. این در اصطلاحاً چتون حالت اصطلاحاً سجدتون، اونایی که نماز دارن که بعد از نمازشون 2 رکعت نماز میخونن، اونایی که ندارن در 3 بعد از روز، صبح، ظهر و اول شب این رو میگن. حالا نیمه شب یعنی از ساعت مثلا 9 شب یا 10 شب این چیزی که میگم رو انجام. فقط هر ساعتی شب اول شروع کردید و هر مکان شب اول شروع کردید تا آخر همون مکان و همون ساعت باید انجام عمل داشته باشید. خب وارد اون اتاق میشید. اول چی میکنید عزیزان؟ اسراف میخونید. اسرافتون هم 7 مرتبه چی هست؟ سوره اصطلاحاً زلزال هست. به کلمه اشتاتن که رسیدید، اشتاتن رو حالا 3 مرتبه یا 7 مرتبه تکرار میکنید، بعد ادامه سوره رو میخونید تا انتها و در انتهای مطلب میگید ای عمار این مکان، از این مکان خارج شوید، در کار من فساد نکنید تا زمانی که عملم تمام نشده به مکان باز نگردید. بارک الله فیکم و علیکم به حق ملک تارش. تمام، این میشه اسرافتون. بعد از اون باید تحسین انجام بدید. تحسینتون چه هست؟ 21 آیت الکرسی هست عزیزان و 7 معوذتین هست و بعد از اون هم 7 سوره کوثر هست. این میشه تحسینتون. خیلی دیگه سختم نیست، بسیار هم عالیه. بعد از اینکه این رو خوندید عزیزان چه کار میکنید؟ میاد میشینید برای ختمتون. یه مقداری یه جا بخوری میارید، یک مقداری تخم اسپند عزیزان، به اضافه حالا دانه کندر اصطلاحاً تو بازار هست، لبان انسا، دانه کندر، یه مقداری با تخم اسپند قاطی. حالا اگر سمغ عربی داشتید هم میتونید کوچولو 1 ذره میریزید روش، خیلی کم دود بکنه. خودتون هم اینجا میشینید، در دست راستتون جای بخورتون باشه. حالا اگر چاقو داشتید اینجوری میگذارید، نداشتید هم اشکال نداره. و عملی که میگم رو باید چه کار بکنید عزیزان؟ انجام بدید. همیشه بهتون گفتم 14 صلوات مخصوص اول و آخر هر عملتون باید بگید، به اضافه 14 استغفار مخصوص. صلوات مخصوص رو در برنامه گذشته و استغفار مخصوص در برنامه گذشته گفتم، برید برنامه قبل رو نگاه بکنید، در اونجا گفتم صلوات مخصوص چه هست، استغفار مخصوص چه هست عزیزان. بعد اینکه این رو گفتید میبایست بنشینید برای ختمتون. حالا ختم رو چجوری میخونید عزیزان؟ شما قبل از هر چیز 1 مرتبه سوره الملک میخونید. سوره الملک رو که خوندید تموم شد، میاد سوره چی میخونید؟ قاف میخونید. بعد اینکه سوره قاف رو هم خوندید انجام شد، 1 مرتبه سوره چی میخونید؟ طارق. بعد از اون هم 3 یاسین میخونید. میتونید این 3 یاسین رو در لابلا بخونید، میتونید آخر بخونید، هیچ مشکلی نداره. در هر به اصطلاح مبین سوره یاسین این چیزی رو که میگم باید بخونید. یاسینتون 7 مبین داره، در هر مبینش این دعایی رو که الان براتون میذارم میخوانید. اللهم یا قیاس المستغیثین یا کرام الکاتبین یا حی یا قیوم یا من انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون اجبنا و اغثنا وارحمنا. حالا میتونید بعد اینجا
دعا بکنید خداوندا منو عزت بده، خدایا من رو مثلا نیت ثروت دارم، خدای نیت اینجا هر چی میخواید میخونید، فقط باید به نام خودتون و مادرتون رو ذکر بکنید. مثلا اینجا خداوندا به من ثروت عطا کن، به من برکت عطا بکن، به من فرزند عطا بکن، به من این عطا بکن، به من آن عطا بکن، به نام مثلا علی، مثلا زایده فاطمه، یا مثلا به نام رامین زایده مثلا بهار، هر چیزی در اینجا باید بگید. اینجایی که دعاتون تموم شد در این قسمت به زبان حالا فارسی، عربی، هر چیز خوندید در این قسمت، باید اینجا بگید به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. این رو هم در هر اصطلاحاً مبین که رسیدید یک مرتبه میگید. اللهم یا قیاس المستغیثین، یا کرام الکاتبین، یا حی یا قیوم، یا من انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون، اجبنا و اغثنا وارحمنا. در این قسمت هم دعای خاص خودتون رو میخونید، آنچه که در دلتون نیت دارید. بعد میگید به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. این رو که خوندید عزیزان، در شب اول و عرض کردم شب هفتم و شب 14 باید 7 کاسه شیر برنج، 7 کاسه شیر به اضافه برنج بپزید. از این شیر برنج ها یکی رو خودتون میخورید، اون برای ترک حیوانی اشکال نداره. 3 تا رو میدید به آقا، 3 تا رو میدید به خانم. حالا میتونید 3 تا از این آقاها بچه هم بدید پسر، از این خانم ها بچه دختر هم بدید. انشاءالله به امید خداوند و به حق عظمت خداوند شما از شب 7 به بعد نشانه های این ختم رو در خوابتون، رویاتون و در بیداریتون میبینید. قول به شما میدم برکتی به زندگیتون بیاد از این ختم عظیم که شما در زندگیتون مانند اون رو ندیدید. انشالله این ختم رو انجام بدید. و عرض کردم فقط ماه ذوالحجه نیست، شما میتونید در ماهای دیگه هم انجام بدید، ولی بهتر است در ذوالحجه از این ختم و ماهی که داره میاد استفاده بکنید. بنده رو هم دعا بکنید. دوستان یادم نره در روز یک شنبه و دوشنبه و پنجشنبه در هفته اول بهتر است که انجام بدید، یادتون نره. انشالله اولین یک شنبه، اولین دوشنبه و اولین پنجشنبه هفته اول انشالله شروع بکنید. امیدوارم که از این ختم بهره مند بشید. ما رو هم دعای عاجل بفرمایید، انشالله بتونیم بیشتر در خدمت شما باشیم. کانال رو حمایت بکنید، این کانال به حمایت های شما شدیداً نیاز داره و زنده هست. سپاسگزارم از صبر و شکیبایی شما همراهان کانال و اینکه با ما همراه هستید. تا برنامه دیگر و زمان دعای دیگر، دادار پایدار یار و یاور شما گرامیان.